دل منم چیزای عجیبی میخواد. همون چیزایی رو دلم میخواد که آزرا داره. شوهر آزرا، تاریخ ازدواجش، فقط دلم میخواد هر کاری بکنم که شبیه آزرا بشم. امروز اولین سالگرد ازدواجمونه. نمیتونی بیای خونه؟ بیا، الان باز دلت یه چیز دیگه میخواد. حالا که این همه اتفاق افتاده، چرا یه دروغ دیگه نگیم؟